عنوان کتاب: عشق بازی با آگاهی، راهنمای کامل رابطه جنسی برای رسیدن به اوج لذت و صمیمیت. نویسنده: وحید زکاوتی. حق چاپ: رادیو NLP. مقدمه. این لحظه را به یاد بیاورید. لحظه‌ای که احساس می‌کنید در رابطه جنسی یک جای کار می‌لنگد. شاید آن صمیمیتی که همیشه در رویای شما بوده هرگز محقق نشده است. شاید از خودتان می‌پرسید که آیا بدن من، ذهنم یا احساسم به اندازه کافی برای یک تجربه لذت بخش آماده است یا نه؟ احتمالاً ساعتها در ذهن خود به دنبال پاسخی بوده اید که چرا میل جنسی شما کم شده؟ چرا نمی توانید با شریک زندگیتان به راحتی صحبت کنید یا چرا رسیدن به اوج لذت به یک معمای حل نشدنی تبدیل شده است؟ این کمبودها، این سوالهای بی پاسخ مانند یک دیوار نامرئی شما را از یک زندگی پرشور و رضایت بخش دور کردند. این کتاب نه یک راهنمای سطحی و یا مجموعه‌ای از تکرار مکرراته، بلکه کلید باز کردن قفل همین مشکلاته. در صفحات پیش رو قرار است به صورت علمی و عملی به تمام سوالات شما پاسخ داده شود. از آیا اندازه مهم است تا اینکه چگونه میتوان صمیمیت را در رابطه افزایش داد. این کتاب به شما وعده می دهد که با هر صفحه یک قدم به سمت یک رابطه جنسی آگاهانه و سرشار از عشق نزدیک خواهید شد. مزیت اصلی این کتاب آگاهی است. آگاهی از بدن خود، آگاهی از ذهن شریک زندگیتان و آگاهی از راهکارهایی که به شما امکان می دهد تا از تمام پتانسیل های رابطه خود بهره مند شوید. اما یک هشدار، این سفر تنها با خوندن چند صفحه به پایان نمیرسه. پاسخ نهایی و کلیدی که میتواند تمام پازل زندگی جنسی شما رو کامل کنه در فصل آخر این کتاب قرار گرفته. اگر کتاب رو نیمه تمام رها کنید، مانند یک فیلمی که سکانس پایانیشان را نمیبینید، از حقیقت اصلی ماجرا محروم خواهید موند. پس همین حالا تصمیم بگیرید که تا پایان این مسیر با ما همراه باشید و آماده شوید تا با یک جهش بزرگ یک رابطه جنسی پر از عشق، آگاهی و رضایت را تجربه کنید. این کتاب معجزه‌ای است که شما را به بالاترین نقطه از یک رابطه واقعی و صمیمی می‌رساند. فصل اول، بدن خود را بشناسید. این فصل از کتاب با یک حقیقت ساده آغاز می شود. بدن شما یک معجزه است و شناختن آن نخستین قدم برای دستیابی به اوج لذت در رابطه است. ما در دنیای زندگی می کنیم که اغلب از بدن خود و شریک زندگیمان شناخت کافی نداریم. غافل از اینکه همین ناآگاهی ریشه بسیاری از مشکلات و ناامیدی‌ها در زندگی جنسی است. این کمبود آگاهی باعث می شود نتوانیم به درستی خواسته ها و نیازهای خود را درک کرده و بیان کنیم. بسیاری از ما از نام بردن اندامهای جنسی خجالت می کشیم و اغلب به جای کلمات صحیح از عبارات نامشخص و مبهم استفاده می کنیم که این شرم و خجالت مانع اصلی یک گفتگوی سالم و آگاهانه است و فضای رابطه را از صمیمیت دور می کند. برای اینکه بتوانید بر این چالش غلبه کنید، باید بدانید که هر بخش از بدن چه کارکردی دارد و چطور به احساس لذت شما کمک می کند. برای درک بهتر، نخست باید با آناتومی بخش‌های کلیدی بدن آشنا شوید. در بدن زنان، اندام‌های جنسی شامل کلیتوریس، واژن، لابیا و رحم می شود. کلیتوریس یک اندام کوچک اما شگفت‌انگیز است که تنها برای لذت طراحی شده است. هزاران پایانه عصبی در این بخش قرار دارد و درک عملکرد آن نقش اساسی در به اوج رسیدن زنان دارد. در بدن مردان نیز اندام‌های اصلی شامل آلت تناسلی و بیضه ها است که هر کدام وظیفه مشخصی دارند.
شناخت دقیق این اندام‌ها نه فقط به معنای دانستن نام آنها، بلکه درک کامل عملکرد فیزیکی و نقششان در فرایند برانگیختگی جنسی می‌تواند به شما کمک کند تا با آگاهی بیشتری به رابطه وارد شده و از آن لذت ببرید. اما این تنها بخش فیزیکی داستان نیست. هورمون‌ها و مغز ما نقش کارگردان را در این نمایش بازی می‌کنند. هورمون‌هایی مانند تستوسترون، استروژن و اکسیتوسین، این سه هورمون قدرتمند نه تنها بر میل جنسی ما تأثیر می‌گذارند، بلکه احساسات ما را در طول رابطه کنترل می‌کنند و نقش مهمی در کیفیت تجربه جنسی دارند. نوسان این هورمون‌ها می‌تواند به صورت مستقیم بر میل جنسی ما تأثیر بگذارد و شناختن این نوسانات به شما کمک می‌کند تا تغییرات بدن خود را بهتر درک کرده و بپذیرید. به عنوان مثال، درک چرخی هورمونی زنان می‌تواند به آنها کمک کند تا زمانهایی را که بیشترین میل جنسی را تجربه می‌کنند شناسایی کرده و از آن برای بهبود رابطه خود استفاده کنند. همچنین ذهن ما به اندازه بدن مهم است و شاید حتی مهمتر. مغز ما بزرگترین اندام جنسی است. این مرکز فرماندهی جایی است که تمام افکار، خیالات و احساسات ما شکل می‌گیرند و همگی به صورت مستقیم بر عملکرد جنسی ما تأثیر می‌گذارند و آن را هدایت می‌کنند. نگرانی‌ها، استرس و باورهای غلط ذهنی می‌توانند سدی بزرگ در برابر لذت جنسی باشند و در مقابل یک ذهن آماده و رها می‌تواند تجربه بی‌نظیری را برای شما خلق کند. بنابراین هر چقدر که به بدن خود اهمیت می‌دهید، به همان اندازه باید به ذهن و افکار خود نیز اهمیت داده و به پرورش آن بپردازید. پس فراموش نکنید که آگاهی از بدن اولین قدم است، اما این تنها بخش کوچکی از حقیقت است. برای رسیدن به یک رابطه جنسی کامل و عمیق، باید از مرزهای جسم فراتر بروید و به دنیای پیچیده و پنهان ذهن و احساسات وارد شوید، جایی که بسیاری از مشکلات حل نشده باقی مانده‌اند. زیرا چالش واقعی تازه آغاز شده است. آیا آماده هستید که از دنیای فیزیکی قدم به دنیای روانشناختی بروید و کشف کنید که چگونه باورهای ناخودآگاه شما رابطه جنسیتان را تحت تأثیر قرار داده‌اند و چرا با وجود تمام تلاش‌های جسمی به رضایت کامل نمی‌رسید؟ آماده باشید که در بخش بعدی این رازها را کشف کنید. فصل دوم، میل و هوس، موتور محرکه رابطه. شاید برای شما این سوال پیش آمده باشد که چرا میل جنسیتان مانند یک رودخانه، گاهی پرخروش و گاهی خشک و کم‌آب است، در حالی که در بدن شما هیچ تغییر فیزیکی خاصی رخ نداده است. این نوسانات پاسخی پیچیده دارند که نه در جسم، بلکه در دنیای پنهان ذهن و احساسات شما نهفته است. میل و هوس یک اتفاق ساده فیزیکی نیست، بلکه نتیجه نهایی یک سیستم پیچیده است که از افکار، خاطرات و حتی ترس‌های ناخودآگاه شما تأثیر می‌پذیرد. استرس، اضطراب و فشارهای روزمره می توانند به عنوان قاتل‌های خاموش میل جنسی عمل کنند و به صورت مستقیم بر سیستم عصبی ما تأثیر بگذارند. وقتی ذهن در حالت جنگ یا گریز قرار دارد، بدن اولویت را به بقا می دهد و انرژی و تمرکز از میل جنسی به سمت مقابله با خطر منتقل می شود. اگر نتوانید این عوامل را کنترل کنید، حتی با داشتن یک بدن سالم هرگز به اوج هوس و اشتیاق نخواهید رسید. علاوه بر عوامل روانی، سبک زندگی شما نیز نقش بسیار مهمی در تنظیم میل جنسی دارد. یک رژیم غذایی نامناسب، کمبود خواب و ورزش نکردن همگی می توانند سطح هورمون‌های شما را مختل کرده و سطح انرژی بدن را پایین بیاورند. وقتی بدن شما خسته و ناکافی باشد، میل جنسی به عنوان یک نیاز ثانویه در اولویت‌های ذهنی شما قرار نمی‌گیرد و به تدریج به یک مشکل تبدیل می‌شود.
بار ذهنی روزمره و مسئولیت‌های زندگی می‌تواند مانند یک وزنه سنگین بر روی تمایل جنسی شما سنگینی کند. ذهنی که به صورت مداوم درگیر صورت حساب‌ها، مسائل کاری یا مشکلات خانوادگی است، فضای کافی برای تفکر در مورد رابطه جنسی نخواهد داشت و در نتیجه میل جنسی به یک خواسته دور از دسترس تبدیل می‌شود. برای بازگرداندن میل، ابتدا باید ذهنتان را از این بار سنگین آزاد کنید. شاید بپرسید که چگونه میتوان میل جنسی را در یک رابطه احیا کرد؟ پاسخ این سوال در فراتر از بدن شما نهفته است. میل جنسی تنها به خود شما وابسته نیست. ارتباط عاطفی و صمیمیت با شریک زندگیتان میتواند مانند یک جرقه موتور محرکه هوس را فعال کند. زمانی که از لحاظ احساسی احساس امنیت و عشق می‌کنید، ذهن شما آماده پذیرش یک تجربه جنسی عمیق و پرشور خواهد بود. یکی از چالش‌های اصلی در روابط تفاوت در نوع میل جنسی است. میل جنسی می‌تواند خودجوش یا پاسخگو باشد. فردی با میل خودجوش در هر زمان آماده رابطه است، در حالی که فردی با میل پاسخگو تنها زمانی تمایل پیدا می‌کند که تحریک شده باشد. عدم درک این تفاوت منجر به سوء تفاهمات فراوان در رابطه می‌شود و هر دو طرف را به سوی ناامیدی سوق می‌دهد. علاوه بر این، خودباوری و تصویری که از بدن خود دارید، نقش حیاتی در میل جنسی شما دارد. اگر خود را جذاب و خواستنی ندانید، بعید است که بتوانید به صورت کامل از یک رابطه جنسی لذت ببرید. یک بدن سالم و ذهنی قدرتمند که خود را دوست دارد، بهترین محرک برای میل جنسی است و می‌تواند شما را به سمت یک تجربه لذت بخش هدایت کند. بسیاری از باورهای غلط در مورد میل جنسی به آن یک بار اضافی تحمیل کردند. اینکه میل جنسی همیشه باید در اوج باشد یا اینکه باید هر روز به یک شکل تجربه شود از بزرگترین اشتباه است. میل جنسی مانند امواج دریا بالا و پایین می رود و شناختن این نوسانات به شما اجازه می دهد تا آن را به عنوان بخش طبیعی از زندگی بپذیرید. در نهایت، میل جنسی یک تعادل ظریف بین ذهن و بدن است. برای اینکه بتوانید این نیروی قدرتمند را در خود زنده نگه دارید، باید به هر دو بعد فیزیکی و روانی خود توجه کنید. نادیده گرفتن یکی به معنای نادیده گرفتن دیگری است و می‌تواند شما را از رسیدن به یک رابطه پرشور و عاشقانه محروم کند. اما این تمام داستان نیست. زیرا داشتن میل جنسی کافی نیست. چالش اصلی این است که چگونه می توانید این میل را به یک تجربه مشترک و لذت بخش تبدیل کنید. چگونه می توانید با شریک زندگیتان در فضای امن و آگاهانه در مورد خواسته ها و نیازهای خود صحبت کنید. این راز کلیدی در بخش بعدی در انتظار شما قرار دارد. فصل سوم، رابطه جنسی سالم فراتر از جسم. اکنون که با بدن و میل جنسی خود آشنا شدید، زمان آن رسیده است که از یک تجربه صرفاً فردی به یک تجربه مشترک قدم بگذارید. بسیاری از ما رابطه جنسی را به عنوان یک هدف می‌بینیم، در حالی که در حقیقت یک فرایند است. یک فرایند پیچیده و زیبا که نیاز به توجه و مراقبت دارد. اگرچه جامعه ما اغلب بر روی عمل فیزیکی تمرکز دارد، اما کلید یک رابطه جنسی سالم در دو طرفه بودن آن است. این رابطه باید برای هر دو طرف لذت بخش و رضایت بخش باشد. این تصور که رابطه جنسی فقط به معنای ارگاسم است، یکی از بزرگترین چالش‌هایی است که زوجها با آن روبرو هستند. در واقع ارگاسم تنها بخشی از داستان است و گاهی تمرکز بیش از حد بر آن باعث ایجاد استرس و کاهش لذت می‌شود. یک رابطه جنسی سالم شامل مجموعه‌ای از رفتارها، احساسات و تعاملات عاطفی است که هدف آن ایجاد صمیمیت و لذت برای هر دو نفر است. این رابطه می‌تواند شامل نوازش، بوسیدن، ماساژ و هر نوع ارتباط فیزیکی دیگری که به شما و شریکتان احساس خوب می‌دهد شامل باشد. یکی دیگر از باورهای غلط این است که رابطه جنسی باید همیشه پرشور و خودجوش باشد. این باور می‌تواند به احساس گناه یا ناکافی بودن منجر شود.
حقیقت این است که یک رابطه جنسی سالم نیاز به برنامه‌ریزی و آمادگی دارد. صحبت کردن در مورد آن، ایجاد فضای مناسب و رها از استرس، همه بخش‌هایی از یک رابطه موفق هستند. این آماده سازی نه از شور و اشتیاق شما می‌کاهد، بلکه آن را افزایش می‌دهد. صمیمیت عاطفی ستون اصلی یک رابطه جنسی سالم است. اگر شما و شریکتان نتوانید در مورد مسائل عاطفی صحبت کنید و به هم اعتماد داشته باشید، بسیار دشوار است که بتوانید در روابط جنسی به یکدیگر نزدیک شوید. احساس امنیت عاطفی به شما اجازه می‌دهد که آسیب‌پذیر باشید و خود واقعیتان را بدون ترس از قضاوت به شریکتان نشان دهید. این آسیب‌پذیری کلید اصلی یک تجربه جنسی عمیق و واقعی است. بسیاری از مردم فراموش می‌کنند که ارتباط تنها با کلمات انجام نمی‌شود. زبان بدن شما، لحن صدای شما و حتی نفس کشیدن شما می‌تواند اطلاعات زیادی را به شریکتان منتقل کند. یادگیری زبان بدن شریکتان به شما کمک می‌کند که خواسته‌ها و نیازهای او را بدون کلمات نیز درک کنید. این درک متقابل رابطه جنسی شما را به یک رقص هماهنگ و لذت بخش تبدیل می‌کند. اما یک رابطه جنسی سالم به معنای عدم وجود مشکل نیست. ممکن است با چالش‌هایی مانند تفاوت در میل جنسی، خستگی یا مشکلات فیزیکی مواجه شوید. نکته مهم نحوه واکنش شما به این چالش هاست. یک زوج آگاه به جای سرزنش یکدیگر با هم متحد شده و به دنبال راه حل می‌گردند. این تلاش مشترک نه تنها رابطه جنسی شما را نجات می‌دهد، بلکه پیوند عاطفی شما را نیز تقویت می‌کند. پیشنوازی و ارگازم دو بخش مهم از این رقص هستند. پیشنوازی تنها به معنای آماده سازی بدن نیست، بلکه یک فرصتی برای ایجاد صمیمیت عاطفی و ذهنی است. زمانی که شما با حوصله و عشق به پیشنوازی می‌پردازید، در واقع دارید به شریکتان می‌گویید که برای شما مهم است. ارگاسم نیز نقطه پایان نیست، بلکه بخشی از این تجربه لذت بخش است و نباید به تنها هدف شما تبدیل شود. تمرکز بر روی لذت دو طرفه یکی از اصول طلایی این فصل است. این به این معناست که شما نه تنها به دنبال لذت خود، بلکه به دنبال لذت شریکتان نیز هستید. این رویکرد یک چرخه مثبت از بخشش و دریافت در رابطه شما را ایجاد می کند که هر دو طرف را از نظر جسمی و عاطفی سرشار می کند. در نهایت یک رابطه جنسی سالم یک مسیر است، نه یک مقصد. این مسیر با آگاهی، ارتباط و احترام متقابل ساخته می شود و در طول زمان تکامل پیدا می کند. برای اینکه بتوانید این مسیر را به صورت موفقیت آمیز طی کنید، باید از افکار و باورهای غلط خود رها شوید و با ذهنی باز به این تجربه نگاه کنید. اما این تمام ماجرا نیست. چالش شما بسیار عمیق‌تر است. آیا می‌دانید چگونه صمیمیتی که در این فصل به آن اشاره شد را به صورت عملی در رابطه خود ایجاد کنید؟ آیا می‌دانید چگونه با گونه‌ای با شریکتان صحبت کنید که تمام خواسته‌ها و نیازهایتان به درستی منتقل شود؟ چگونه می‌توانید این گفتگو را بدون شرم و خجالت آغاز کنید، مخصوصاً زمانی که سالها سکوت کرده اید؟ این راز کلیدی در فصل بعدی در انتظار شماست. فصل 4. ارتباط با شریک، کلید صمیمیت. بعد از اینکه با بدن و میل جنسی خود آشنا شدید، بزرگترین مانعی که بر سر راه شما قرار می‌گیرد، ناتوانی در صحبت کردن است. بسیاری از ما می‌دانیم چه می‌خواهیم، اما نمی‌توانیم آن را با شریک زندگیمان در میان بگذاریم. این سکوت مانند یک دیوار نامرئی عمل کرده و مانع اصلی رسیدن به صمیمیت واقعی است. شما در این فصل می‌آموزید که چطور این دیوار را فرو بریزید و زبان مشترک عشق را پیدا کنید. ریشه اصلی این سکوت ترس از قضاوت و طرد شدن است. ما می‌ترسیم که خواسته‌هایمان بیش از حد عجیب به نظر برسد یا اینکه شریکمان ما را دوست داشتنی نداند. اما حقیقت این است که صمیمیت حقیقی تنها زمانی شکل می‌گیرد که دو نفر بتوانند بدون ترس آسیب پذیری خود را به نمایش بگذارند. تنها در این فضاست که می‌توان به یکدیگر اعتماد کرد و لذت را به صورت مشترک تجربه کرد. نخستین قدم ایجاد فضای امن برای گفتگو است. این فضا نه در لحظه رابطه جنسی،
بلکه در زمانی آرام و فارغ از استرس و فشار ایجاد می شود. می توانید در یک پیاده روی، حین تماشای غروب آفتاب یا در یک فضای خلوت این گفتگو را آغاز کنید. این کار به هر دو طرف اجازه می دهد تا با آرامش کامل و بدون عجله به خواسته ها و نگرانی های یکدیگر گوش دهند. ارتباط تنها به معنای صحبت کردن نیست، بلکه آنر گوش دادن فعال است. وقتی شریکتان صحبت می کند، تمام حواس خود را به او بدهید. به زبان بدن، لحن صدا و احساسات پنهان در کلماتش توجه کنید. این کار باعث می شود شریک شما احساس کند که دیده، شنیده و ارزشمند است و همین احساس صمیمیت بین شما را صدها برابر افزایش می دهد. یکی از قدرتمندترین ابزارهای ارتباطی استفاده از جملات من است. به جای اینکه بگویید تو هیچ وقت به من اهمیت نمی دهی، بگویید من احساس می کنم وقتی. این تغییر کوچک مسئولیت را از گردن شریکتان برمی‌دارد و آن را به احساسات خود شما متصل می کند. این روش مکالمه را از یک بحث به یک تبادل احساسی تبدیل می کند. همچنین شما باید زبان جنسی خود را پیدا کنید. لازم نیست از کلمات تخصصی یا رسمی استفاده کنید. می توانید از کلماتی استفاده کنید که برای هر دوی شما خوشایند و رمانتیک هستند. این زبان می تواند شامل یک کلمه رمز، یک نگاه یا یک حرکت کوچک باشد که تنها برای شما دو نفر معنا دارد و یک کد خصوصی را میان شما ایجاد می کند. شاید برای شما این سوال پیش بیاید که اگر شریکم تمایلی به صحبت نداشته باشد چه باید کرد؟ پاسخ این سوال در صبر و تداوم است. شما می توانید با پرسیدن سوالات کوچک و غیر مستقیم درهای گفتگو را باز کنید. مثلا می توانید از او بپرسید چه چیزی تو را در رابطه بیشتر خوشحال می کند؟ این سوال راهی را برای یک گفتگوی عمیق‌تر باز خواهد کرد. در هنگام صحبت به یاد داشته باشید که آسیب پذیری یک قدرت است، نه ضعف. هنگامی که شما به شریکتان میگویید که از چیزی میترسید یا در مورد چیزی مطمئن نیستید، دارید به او فرصت میدهید که با عشق و حمایت پاسخ دهد. این پاسخ بزرگترین پاداش برای شجاعت شماست و رابطه شما را به یک سطح عمیق‌تر میبرد. ارتباط یک فرایند پایدار است، نه یک رویداد. شما نمی توانید در یک جلسه تمام مشکلات را حل کنید. هر روز با کمی صحبت، کمی گوش دادن و کمی تلاش می توانید این مهارت را در خود تقویت کنید. این تمرین مداوم نه تنها رابطه جنسی را بلکه تمام ابعاد رابطه شما را دگرگون خواهد کرد. اما این تمام ماجرا نیست، زیرا گاهی اوقات مشکل فراتر از گفتگو است. اگرچه شما اکنون می‌دانید چگونه صحبت کنید، اما شاید با مشکلات فیزیکی یا روانی روبرو شوید که گفتگو تنهایی آنها را حل نمی‌کند. چه باید کرد اگر میل جنسی شریک شما از بین رفته یا اگر در به اوج رسیدن با مشکل مواجه هستید؟ این چالش واقعی است که در فصل بعدی با هم آن را حل خواهیم کرد. فصل 5. مشکلات جنسی رایج و راه حل‌های آن. گاهی با وجود تمام تلاش‌ها، ارتباط‌های عمیق و صمیمیت‌های ایجاد شده، باز هم با چالش‌هایی روبرو می‌شوید که به نظر می‌رسد هیچگاه حل نخواهند شد. این مشکلات فیزیکی و روانی مانند یک دیوار نامرئی عمل می‌کنند و مانع رسیدن شما به اوج لذت می‌شوند. این فصل دروازه‌ای برای شناخت و مقابله با این موانع است، زیرا بسیاری از این مشکلات نه نقص بلکه نشانه‌هایی از نیاز بدن و ذهن شما به توجه بیشتر هستند. یکی از رایج‌ترین مشکلات کاهش میل جنسی است. این مسئله میتونه به دلایل مختلفی مانند استرس مداوم، خستگی شدید، مشکلات در رابطه یا حتی عوارض جانبی برخی داروها رخ دهد. برای حل این چالش، ابتدا باید ریشه آن را پیدا کنید. آیا این مشکل به دلیل یک سبک زندگی نامتعادل است یا از یک مشکل عاطفی در رابطه نشأت می‌گیرد؟ با شناخت ریشه می توانید قدم‌های مؤثری برای احیای دوباره میل جنسی خود بردارید.
زودانزالی هم یک چالش رایج است که اغلب به صورت مستقیم با اضطراب و استرس مرتبط است. این مشکل نه تنها می‌تواند لذت رابطه را کم دهد، بلکه به مرور زمان به یک سد روانی برای فرد تبدیل می‌شود. این با این حال با تکنیک‌های ساده‌ای مانند توقف شروع و ورزش‌های کگل می‌توانید کنترل بیشتری بر بدن خود به دست آورید و این مشکل را به تدریج برطرف کنید. بسیاری از زنان و مردان با مشکل در رسیدن به اوج لذت یا آنگارنسمی روبرو هستند. این چالش اغلب ریشه‌های روانی دارد و می‌تواند به دلیل اضطراب عملکرد، تمرکز بیش از حد بر ارگاسم یا نداشتن آگاهی کافی از بدن خود باشد. برای حل این مشکل باید از تمرکز بر نتیجه دست بردارید و روی فرایند لذت بخش رابطه تمرکز کنید. زیرا لذت فرایند خود به ارگاسم منجر خواهد شد. اختلال نعوس هم یکی دیگر از مشکلات رایج در میان مردان است که میتواند هم ریشه‌های فیزیکی و هم روانی داشته باشد. این مشکل میتواند نشانه‌ای از یک بیماری زمینه‌ای مانند دیابت یا بیماری‌های قلبی باشد. بنابراین مراجعه به پزشک برای بررسی دقیق وضعیت فیزیکی شما بسیار ضروری است. در این حال مسائل روانی مانند استرس و اضطراب هم نقش مهمی در این مشکل ایفا می‌کنند. نقش روانشناسی در تمامی این مشکلات بسیار پررنگ است. بسیاری از این مشکلات از اضطراب عملکرد، تصویر ذهنی منفی از بدن یا حتی تجربیات ناخوشایند در گذشته نشأت می‌گیرند. یک ذهن آشفته نمی‌تواند لذت را تجربه کند. بنابراین پرداختن به این مسائل روانی بخش اساسی از فرایند حل مشکلات جنسی است. نکته حیاتی در مواجهه با این مشکلات درخواست کمک حرفه‌ای است. یک درمانگر جنسی یا یک روانشناس می‌تواند به شما و شریکتان کمک کند تا ریشه‌های اصلی مشکلات را شناسایی کرده و راه حل‌های مناسبی را پیدا کنید. به یاد داشته باشید که درخواست کمک نشانه‌ای از قدرت و هوشمندی شماست برای حل یک مسئله مهم در زندگیتان. صبر و همدلی دو عنصر حیاتی در این مسیر هستند. زمانی که یکی از شما با مشکلی روبرو می‌شود، بهترین راه این است که به جای سرزنش و انتقاد، به عنوان یک تیم به آن نگاه کنید و با هم برای حل اون تلاش کنید. این همدلی نه تنها به حل مشکل کمک می‌کند، بلکه پیوند عاطفی شما را هم صدها برابر قوی‌تر می‌سازد. اینها مشکلات پایان راه نیست. با آگاهی، صبر و تلاش مشترک می‌توان بر تمامی این چالش‌ها غلبه کرد. به جای اینکه آنها را به عنوان موانع غیر قابل عبور ببینید، به آنها به عنوان فرصت‌هایی برای رشد شخصی و عمیق‌تر شدن رابطه نگاه کنید. زیرا هر چالش یک فرصت برای کشف یک بخش جدید از خود و شریک زندگیتان است. اما این تمام ماجرا نیست. با اینکه شما اکنون ابزار مقابله با مشکلات شخصی را در اختیار دارید، اما گاهی مشکل فراتر از شماست. آیا می‌دانید که باورهای غلط فرهنگی و اجتماعی که از کودکی در ذهن شما کاشته شده‌اند، چگونه می‌توانند به صورت ناخودآگاه لذت جنسی شما را سرکوب کنند؟ آیا آماده‌اید تا با این باورها روبرو شوید و زنجیرهایی که نسل‌ها بر دست و پای شما بسته شده است را بشکنید؟ این راز کلیدی در فصل بعدی در انتظار شماست. فصل ششم، زود انزالی و درمان آن. حالا که از بند باورهای غلط رها شده اید و آماده اید تا با آگاهی به سراغ چالش‌های فیزیکی بروید، به یکی از رایج‌ترین و شاید نگران کننده ترین مشکلات جنسی می‌پردازیم: زود انزالی. این مشکل نه یک ضعف یا شکست، بلکه یک مسئله قابل حل است که میلیون‌ها مرد در سراسر جهان با آن مواجه هستند. زود انزالی زمانی رخ می‌دهد که انزال زودتر از آنچه فرد یا شریکش می‌خواهد اتفاق می‌افتد و این تجربه می‌تواند احساس ناکافی بودن و اضطراب را در فرد ایجاد کند. ریشه این مسئله معمولاً نه در جسم بلکه در ذهن است، جایی که اضطراب عملکرد و استرس کنترل شما را بر فرایند لذت از بین می‌برد. ذهن آشفته و نگران بزرگترین عامل زود انزالی است، زیرا به جای تمرکز بر روی لذت، بر روی ترس از شکست متمرکز می شود.
برای حل این مشکل باید کنترل ذهن را به دست بگیرید. این کنترل با آگاهی از وضعیت روحی و ذهنی شما آغاز می شود. یکی از مؤثرترین و پرکاربردترین تکنیک‌ها برای مدیریت زود انزالی روش توقف شروع است. در این روش شما یاد می‌گیرید که در زمان مناسب فرایند را متوقف کرده و با ایجاد یک وقفه کوتاه کنترل را دوباره به دست آورید. این تکنیک به شما کمک می‌کند تا آستانه تحریک خود را بشناسید و به مرور زمان انعطاف پذیری بیشتری در رابطه خود به وجود آورید. تکنیک دیگر فشردن نوک آلت است که با وارد کردن یک فشار ملایم در لحظه نزدیک شدن به انزال باعث عقب نشینی موقت می شود و به شما زمان بیشتری برای ادامه رابطه می دهد. این روش نیز مانند روش قبل شما را با واکنش‌های بدنتان آشنا کرده و یک فرصت برای یادگیری و بهبود عملکرد فراهم می کند. علاوه بر این تمرینات کگل که معمولاً برای زنان توصیه می شود، می تواند برای مردان نیز بسیار مفید باشد. این تمرینات با تقویت عضلات کف لگن کنترل شما را بر روی انزال افزایش می دهد و به شما اجازه می دهد که در لحظات حساس واکنش مناسبتری نشان دهید. انجام منظم این تمرینات به مرور زمان نتایج شگفت‌انگیزی را به همراه خواهد داشت. اما این تمام ماجرا نیست، زیرا در کنار این تکنیک‌های فیزیکی باید به بعد روانی مسئله نیز توجه کرد. یک ذهن آرام، یک بدن آرام را می‌سازد. بنابراین مدیتیشن، تمرینات تنفسی و کاهش استرس روزمره نقش حیاتی در موفقیت شما دارند. باید بدانید که هیچ کدام از این روش‌ها به تنهایی معجزه نمی‌کنند و ترکیبی از آنها کلید اصلی موفقیت شما خواهد بود. شاید در مسیر درمان با ناامیدی‌هایی روبرو شوید، اما باید بدانید که این مشکلات با صبر و تمرین به مرور زمان حل خواهند شد. این پروسه یک شبه اتفاق نمی‌افتد. این مسیر یک سفری است که در آن شما با بدن خود هماهنگ‌تر می‌شوید و یاد می‌گیرید که چگونه به سیگنال‌های آن گوش دهید و با آن همکاری کنید. یکی دیگر از چالش‌های این مسیر ممکن است اضطراب عملکرد باشد. ترس از شکست در رابطه جنسی خود به یک چرخه معیوب تبدیل می‌شود که اضطراب را افزایش داده و مشکل را تشدید می‌کند. شما باید این چرخه را بشکنید و با اعتماد به نفس و آگاهی وارد رابطه شوید، با این باور که هر تجربه‌ای یک فرصت برای یادگیری است. برای رسیدن به یک راه حل جامع، شاید نیاز به کمک حرفه‌ای داشته باشید. مشاوره با یک درمانگر جنسی یا روانشناس می‌تواند به شما کمک کند تا ریشه‌های عمیق‌تر مشکل را شناسایی کرده و با استفاده از راهنمایی‌های تخصصی به صورت اصولی بر آن غلبه کنید. درخواست کمک نشانه قدرت شماست، نه ضعف. اما این تمام ماجرا نیست. با اینکه شما اکنون ابزار مقابله با مشکلات شخصی را در اختیار دارید، اما گاهی مشکل فراتر از شماست. آیا می دانید که در این دنیای پر از خطرات پنهان چگونه می توانید از خود و شریکتان در برابر بیماری‌های مقاربتی محافظت کنید؟ آیا آماده اید که وارد دنیایی شوید که سلامت و امنیت کلید اصلی یک رابطه جنسی بدون نگرانی است؟ این چالش واقعی در انتظار شماست. فصل 7. باورهای غلط و تابوها، شکستن زنجیرها. شاید با خودتان فکر کرده اید که چرا با وجود شناخت از بدن و تلاش برای ارتباط، باز هم سایه‌ای از شرم و گناه بر روی تجربه جنسی شما سنگینی می کند. این سنگینی ریشه در باورهایی دارد که نسل به نسل منتقل شده اند. باورهایی که سکس را از یک عمل مقدس و انسانی به یک تابو یا یک نیاز صرفاً حیوانی تنزل دادند. این فصل شجاعت می‌خواهد تا زنجیر این باورهای غلط را بشکنید، زنجیرهایی که لذت و آزادی را از شما گرفته‌اند.
یکی از بزرگترین باورهای غلط این است که رابطه جنسی فقط برای تولید مثل است و هر گونه لذت فراتر از آن گناه یا اشتباه است. این طرز فکر بخش لذت و شادی را از رابطه حذف کرده و آن را به یک وظیفه بیروح تبدیل می کند. حقیقت این است که لذت یک هدیه الهی و یک بخش مهم از صمیمیت است که برای حفظ سلامت روانی و عاطفی یک رابطه ضروری است. باور غلط دیگر به موضوع اندازه مربوط می شود. جامعه به گونه‌ای بر روی ابعاد فیزیکی تمرکز کرده که بسیاری از افراد به صورت مداوم نگران این موضوع هستند. این نگرانی به صورت ناخودآگاه لذت را از بین میبرد. اما حقیقت این است که لذت واقعی در حساسیت، آگاهی و ارتباط عاطفی نهفته است، نه در ابعاد فیزیکی. شما باید با این باور غلط مقابله کنید تا از بار سنگین آن رها شوید. همچنین بسیاری از ما با این باور بزرگ شده ایم که در مورد رابطه جنسی نباید صحبت کرد. این سکوت باعث شده که اطلاعات غلط، خرافات و ترس‌های بی اساس در ذهن ما ریشه بدوند. این تابوی گفتگو مانع اصلی رشد و آگاهی است. تنها با صحبت کردن است که می توانید به حقیقت دست یابید و از بند این باورهای غلط رها شوید. یکی دیگر از تابوهای قدرتمند در مورد رضایت جنسی زنان است. در بسیاری از فرهنگ‌ها، ارگاسم زنان به عنوان یک امر غیر ضروری یا حتی غیر مهم تلقی می شود. این باور ریشه بسیاری از مشکلات جنسی و عدم رضایت در روابط است. یک رابطه جنسی سالم رابطه‌ای است که لذت و رضایت هر دو طرف در آن به صورت برابر مهم است. بسیاری از مردم با این باور غلط زندگی می‌کنند که باید در رابطه جنسی همه چیز را بدانند یا اینکه همه چیز باید به صورت طبیعی اتفاق بیفتد. این باور فشار زیادی را بر روی زوجها وارد می‌کند. حقیقت این است که یادگیری مداوم و کسب آگاهی یک بخش ضروری از یک رابطه جنسی موفق است. هیچ کس کامل نیست و یادگیری بخشی از فرایند رشد است. باورهای مذهبی نیز می توانند به صورت ناخودآگاه بر روی نگرش شما نسبت به رابطه جنسی تأثیر بگذارند. اگر مذهب شما رابطه جنسی را به عنوان یک امر گناهکار یا کثیف معرفی کند، شما به صورت ناخودآگاه احساس شرم خواهید کرد و این شرم مانع اصلی برای تجربه یک رابطه سالم و لذت بخش خواهد بود. تابوهای مرتبط با سن نیز وجود دارند. برخی معتقدند که رابطه جنسی فقط مختص جوانان است و با افزایش سن میل و نیاز به آن از بین می رود. اما این یک اشتباه بزرگ است. رابطه جنسی می تواند تا پایان عمر یک بخش فعال و لذت بخش زندگی باشد. این باورها شما را از یک تجربه پرشور در سالهای طلایی عمرتان محروم می کند. برای شکستن این زنجیرها باید شجاعت روبرو شدن با آنها را داشته باشید. از خود بپرسید این باور را از کجا آموختم؟ آیا این باور به من قدرت می دهد یا از من می گیرد؟ پاسخ به این سوالات شما را در مسیری قرار می دهد که به سوی آزادی و رهایی می رود. این آزادی یک هدیه بزرگ است که باید آن را برای خود به دست آورید. اما این تمام ماجرا نیست. زیرا حتی با ذهنی رها از باورهای غلط شما با چالش‌های دنیای واقعی روبرو می‌شوید. آیا می‌دونید که در این دنیای پر از بیماری‌ها و خطرات چگونه می‌توانید از خود و شریک خود در برابر بیماری‌های مقاربتی حفاظت کنید؟ آیا می‌دانید که انتخاب‌های شما در مورد سلامت جنسی چه تأثیری بر آینده شما دارد؟ این چالش نهایی در فصل بعدی در انتظار شماست. فصل 8. سلامت جنسی، مسئولیت من و تو. شما در مسیری گام برداشته اید که آگاهی چراغ راه شما بوده است. اکنون زمان آن رسیده که با مهمترین بخش این آگاهی روبرو شوید: سلامت جنسی. در دنیای امروز که بیماری‌ها و خطرات پنهان در کمین هستند، یک رابطه جنسی بدون نگرانی تنها با مسئولیت پذیری کامل به دست می آید.
این مسئولیت پذیری نه یک محدودیت بلکه یک انتخاب آگاهانه است که به شما اجازه می دهد از رابطه خود بدون ترس و با آرامش کامل لذت ببرید. یکی از اصلی ترین مسئولیت‌های شما آگاهی از بیماری‌های مقاربتی یا همان STD است. این بیماری‌ها می‌توانند به صورت خاموش و بدون هیچ نشانه‌ای منتقل شوند و عواقب جدی برای سلامتی شما و شریکتان به همراه داشته باشند. داشتن دانش کافی در مورد این بیماری‌ها، راه‌های انتقال و علائم آنها اولین قدم در مسیر یک زندگی جنسی سالم و آگاهانه است. مهمترین ابزار شما در این مسیر پیشگیری است. استفاده صحیح و مداوم از کاندوم یکی از مؤثرترین و ساده‌ترین راه‌های محافظت در برابر بسیاری از بیماری‌های مقاربتی و همچنین جلوگیری از بارداری ناخواسته است. این انتخاب نشان دهنده احترام شما به خود و شریکتان است و به شما اطمینان می‌دهد که از هر گونه عواقب ناخواسته در امان خواهید بود. در کنار پیشگیری از بیماری‌ها، مسئولیت‌پذیری در مورد روش‌های جلوگیری از بارداری نیز حیاتی است. انتخاب یک روش مناسب تصمیم 2 نفره است که باید با آگاهی کامل از گزینه‌های موجود، مزایا و معایب هر کدام صورت گیرد. از قرص‌های ضد بارداری تا دستگاه‌های داخل رحمی، هر روشی مزایا و معایب خاص خود را دارد و انتخاب درست به شما این قدرت را می‌دهد که آینده خود را کنترل کنید. در این مسیر بهداشت فردی را هرگز فراموش نکنید. رعایت بهداشت در قبل و بعد از رابطه جنسی یک اصل اساسی است که نه تنها از عفونت‌ها جلوگیری می‌کند، بلکه به شما احساس تمیزی و تازگی می‌دهد. این یک عادت ساده اما قدرتمند است که می‌تواند به صورت مستقیم بر کیفیت تجربه شما تأثیر بگذارد. باید بدانید که صحبت در مورد این مسائل با شریک زندگیتان یک نشانه عشق و بلوغ است. صحبت در مورد سلامت جنسی نه تنها رابطه شما را از خطرات پنهان دور می‌کند، بلکه یک لایه جدید از اعتماد و صمیمیت را بین شما ایجاد می‌کند. وقتی شما با هم در این مسائل شفاف و صادق هستید، به یک تیم شکست ناپذیر تبدیل می‌شوید. در نهایت، انجام آزمایش‌های دوره‌ای برای اطمینان از سلامت جنسی یک اقدام ضروری برای هر فرد آگاه است. این کار به شما آرامش ذهنی می‌دهد و اجازه می‌دهد که رابطه خود را بدون هیچ گونه ترس یا نگرانی ادامه دهید. این سرمایه‌گذاری برای آینده شما ارزشمندترین کاری است که می‌توانید انجام دهید. تمام این اقدامات به شما این اطمینان را می‌دهند که در یک فضای امن قرار دارید، اما این تنها بخشی از مسئولیت شماست. آیا می‌دانید که سلامت جنسی تنها به معنای عدم وجود بیماری نیست؟ سلامت واقعی در یک رابطه جنسی آگاهانه و سرشار از احترام متقابل تجربه می‌شود. چالش بعدی شما این است: آیا آماده‌اید تا سلامت جنسی را فراتر از یک موضوع پزشکی ببینید؟ آیا می‌دانید چگونه می‌توانید با هوش و ذکاوت تجربه جنسی خود را به یک شاهکار هنری تبدیل کنید که نه تنها از نظر فیزیکی بلکه از نظر عاطفی و حتی روحی شما را به بالاترین نقطه از یک رابطه واقعی برساند؟ این راز بزرگ در انتظار شماست. نتیجه گیری. شما در این کتاب مسیری شگفت‌انگیز را طی کردید. این سفر از شناخت اولیه بدن شما آغاز شد، جایی که آموختید هر بخش از وجودتان یک معجزه است و شناخت آن نخستین گام برای تجربه یک رابطه جنسی آگاهانه است. سپس به دنیای پیچیده میل و هوس قدم گذاشتید و کشف کردید که این نیروی قدرتمند نه تنها فیزیکی بلکه کاملاً تحت تأثیر ذهن و احساسات شماست. در ادامه، هنر ارتباط با شریک را آموختید و دریافتید که صمیمیت واقعی در گروی گفتگوهای صادقانه و بدون ترس است. شما از مرزهای جسمی فراتر رفتید و آموختید که چگونه با صحبت کردن به یکدیگر نزدیکتر شوید. با ابزارهایی که در دست گرفتید، با مشکلات جنسی رایج مانند زودانزالی و مشکلات رسیدن به ارگاسم روبرو شدید و به جای ناامیدی به آنها به عنوان فرصت‌هایی برای رشد نگاه کردید.
این سفر به شما شجاعت داد تا باورهای غلط و تابوهای فرهنگی را به چالش بکشید. باورهایی که لذت و آزادی را از شما گرفته بودند. در نهایت، با درک مسئولیت پذیری در سلامت جنسی، دریافتید که یک رابطه جنسی سالم و بدون نگرانی با آگاهی و محافظت از خود و شریکتان به دست می آید. نتیجه گیری نهایی. کلید نهایی یک راز یا یک تکنیک جادویی نیست، بلکه یک پارچگی و هماهنگی تمامی این فصل هاست. لذت حقیقی و صمیمیت پایدار تنها زمانی حاصل می شود که شما با تمام ابعاد خود در یک رابطه حضور داشته باشید. با بدنی آگاه، ذهنی آماده، روانی رها و قلبی که برای ارتباط با شریکتان باز است. این کتاب به شما آموخت که چگونه به بدن خود گوش دهید، چگونه با شریکتان صحبت کنید و چگونه از رابطه خود در برابر خطرات محافظت کنید. این دانش قدرتی است که اکنون در دستان شماست. آزادی و آگاهی بزرگترین هدیه است که می توانید به خود و رابطه تان بدهید. از این پس هر لحظه از زندگی جنسی شما می تواند یک تجربه پر از عشق و رضایت باشد، به زیرا شما کلید را در اختیار دارید.